ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزیز یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جایی رسیدیم که افراسیاب لشکر کشید و از آمو گذشت. چون خسرو از واقعه آگاه شد به کاووس فتحنامه نوشت. در این مرحله افراسیاب به گنگدیش رسید. کیخسرو به مرز سوخت آمد و 1 ماه آنجا بیاسود و سپاه برگرفت و فرمان داد که اگر ترکان جنگ خواهند ایرانیان جنگ نسازند و خون نریزند. اما بزرگان افراسیاب همه شب لشکر آراستند. بالاخره میان کیخسرو و افراسیاب بار دیگر جنگ در گرفت. اما چنان باد سختی برآمد که شاهان سپاهان خیش را از جنگ باز خواندند. در این هنگام مژده رسید که رستم به آوردگاه می آید. افراسیاب از این مژده بیمناک شد و نوندی پیش رستم فرستاد تا جنگ را آماده باشد. افراسیاب نزدیک شهر آمد. گمان داشت که رستم سیری خواب است، اما چون در دشت تاریک آواز اسپان را شنید از کار رستم در شگفت ماند. سپس به گنگ بهشت آمد. سپه را درم و دینار داد. نویسنده را پیش خواند و به فغفور چین نامه نوشت و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان ساربان، گلنسا زمانی، نظام قاسم و بنده. نامه افراسیاب نزدیک فغفور چین. یکی نامه سوی فغفور چین، نوشتند با 100,000 آفرین. چنین گفت که از گردشی روزگار، نیامد مرا بهره جز کارزار. بپروردم او را که بایست کشت، کنون گشت از او روزگارم درشت. چو فغفور چین گر بیاید رواست، که بر دوستیش روانم گواست. وگر خود نیاید فرستد سپاه، کز این سو خیر آمد سوی کینه خواه. فرستاده از پیش افراسیاب، به چین اندر آمد به هنگام خواب. سرافراز فغفور بنواختش، یکی خرم ایوان
بپرداختش. وزان سو بگنگ اندر افراسیاب، برآمد ز آرام و از خورد و خواب. به دیوار اراده بر پای کرد، به برج اندرون رزم را جای کرد. بفرمود تا سنگ‌های گران، کشیدند بر بار افزونگران. بسی کاردانان رومی بخواند، سپاهی به دیوار دژ برنشاند. برآورد بیدار دیر جاثلیق، بران باره اراده و منجنیق. کمانهای چرخ و سپرهای کرگ، همه برجها پر ز خفتان و ترگ. گروه ز آهنگران رنجه کرد، ز فولاد بر هر سوی پنجه کرد. ببستند بر نیزه های دراز، که هر کس که رفتی بری دژ فراز. بدان چنگ تیز اندر آویختی، وگرنه ز دژ زود بگریختی. به هر کار با هر کسی داد کرد، سپه را درم داد و آباد کرد. همان خود و شمشیر و برگستوان، سپرهای چینی و تیر و کمان. ببخشید بر لشکرش بی شمار، به ویژه بدان کو کند کارزار. چو آسوده شد زان به شادی نشست، خود و نامداران خسرو پرست. پری چهره هر روز 100 چنگ زن، به شادی به درگه شده انجمن. شب و روز چون مجلس آراستی، سرودی لبی ترک و می خواستی. همه داد هر روز گنج به باد، بر امروز و فردا نیامد یاد. اگر بودنی بود دل را بغم، سزدگر نداری نباشی دژم. 2 هفته بدین گونه شادان بزیست، کی داند که فردا دل افروز کیست. آمدن کیخسرو به پیش گنگدش. سوم هفته کیخسرو آمد به گنگ، شنید آن غو نای و آوای چنگ. بخندید و برگشت گرد حصار، بماند اندر آن گردش روزگار. شگفت آمدش کانچنان جای دید، سپهر دلارای بر پای دید. چنین گفت کان کو چنین باره کرد، نه از بهر پیکار پتیاره کرد. که خون سر شاه ایران بریخت، ز مادر چنین باره اندر گریخت. به رستم چنین گفت که ای پهلوان، سزد گر ببینی به روشن روان. که با ما جهاندار یزدان چه کرد، ز خوبی و پیروزی اندر نبرد. بدی را کجا نام بد بر بدی، به تندی و کژی و نابخردی. گریزان شد از دست ما در حصار، بدین سان برآسوده از کارزار. بدی کو بدان جهان را سر است، به پیری رسیده کنون بدتر است. بدین گر بدارم ز یزدان سپاس، نباید که شب خفته مانم سپاس. کزوی است پیروزی و دستگاه، همو آفریننده هور و ماه. ز یک سوی آن شارسان کوه بود،
ز پیکار لشکر بیندوه بود. به روی دگر رود و آب روان، که روشن شدی مرد را زو روان. کشیدند بر دشت پرده سرای، به هر سوی دژ پهلوانی به پای. فرو شد به ماهی و بر شد به ماه، بن نیزه و قبه بارگاه. زمین 7 فرسنگ لشکر گرفت، ز لشکر زمین دست بر سر گرفت. سراپرده زد رستم از دست راست، ز شاه جهاندار لشکر بخواست. به چپ بر فریبرز کاووس و طوس، درفش دل افروز با بوق و کوس. برفتند و بستند پرده سرای، سوم پور گودرز بگزید جای. شب آمد ز هر سو برآمد خروش، زمین گشت یکسر پر از جنگ و جوش. زمین را همی دل برآمد ز جای، ز بس ناله کوس و شیپور و نای. چو خورشید برداشت از چرخ زنگ، بدرید پیراهن مشک رنگ. نشست از بر اسب شبرنگ، شاه بیامد بگردید گرد سپاه. چنین گفت با رستم پیلتن، که ای نامور مهتر انجمن. چنین دارم امید که افراسیاب، نبیند جهان نیز هرگز به خواب. اگر کشته گر زنده آید به دست، ببیند سر تیغ یزدان پرست. برانم که او را ز هر سو سپاه، بیاید که هستش چنین دستگاه. بترسند و از ترس یاری دهند، نه از کین و از کام کاری دهند. بکوشیم تا پیش از آن کو سپاه، بخواند بر او بر بگیریم راه. همه باره دژ فرود آوریم، همه سنگ و خاکش برود آوریم. سپه را کنون روز سختی گذشت، همان روز رنج اندر آرام گشت. چو دشمن به دیوار گیرد پناه، ز پیکار و کینش نترسد سپاه. شکست دل است او بر این شارسان، کز این پس شود بیگمان خارسان. چو گفتار کاووس یاد آوریم، روان را همه سوی داد آوریم. چنین گفت کین کینه با شاخ و نرد، زمانه نپوشد به زنگار و گرد. بسان درختی بود تازه برگ، دل از کین شاهان نترسد ز مرگ. پدر بر پسر بگذراند به دست، چنین تا شود سال 100 بار 60. پدر بگذرد کین بماند به جای، پسر باشد آن درد را رهنمای. بزرگان بر او آفرین خواندند، ورا خسرو پاک دین خواندند. که کین پدر بر تو آید به سر، مبادی به جز شاد و پیروزگر. آمدن جهل با پیغام افراسیاب نزد کیخسرو. دیگر روز چون خور برآمد ز راغ، نهاد از بر چرخ زرین چراغ. خروش برآمد بلند از حصار،
پراندیشه شد زان دل شهریار. همانگه دری دیژ گشادند باز، برهنه شدان روی پوشیده راز. بیامد ز دیژ جهن با 10 سوار، خردمند با دانش و مایه‌دار. بشد پیش دهلیز پرده سرای، همه بود با نامداران به پای. بیامد بر شاه سالار بار، بگفتا که جهن است با 10 سوار. شهنشاه بنشست بر تخت عاج، به سر بر نهادان دل افروز تاج. وزان پس بیامد منوشان گرد، خرد یافته جهن را پیش برد. خردمند چون نزد خسرو رسید، شد از آب دیده رخش ناپدید. بماندند در او جهن جنگی شگفت، کلاهی بزرگی ز سر برگرفت. چو آمد به نزدیک تختش فراز، بر او آفرین کرد و بردش نماز. چنین گفت ای نامور شهریار، همیشه جهان را به خوبی گذار. بر و بوم ما بر تو فرخنده باد، دل و چشم بدخواه تو کنده باد. همیشه بیزی شاد و یزدان پرست، بر این بوم ما پیش گسترده دست. خجسته نشستی و شاد آمدی، همه داستانها به نیکی زدی. پیام گذارم ز افراسیاب، اگر شاه از این بر نگیرد شتاب. چو از جهن بشنید گفتار شاه، بفرمود زرین یک زیرگاه. نهادند زیر خردمند مرد، نشست و پیامی پدر یاد کرد. چنین گفت با شاه افراسیاب، نشسته است با دیدگان پر ز آب. نخستین درود رسانم به شاه، از آن داغ دل شاه توران سپاه. ز یزدان سپاس و بدویم پناه، که فرزند ما شد بدین پایگاه. ز راه پدر شاه تا کیقباد، ز مادر سوی تور دارد نژاد. ز شاهان گیتی سرت برتر است، که تخمی تو زین نامور گوهر است. به ابر اندرون تیز پران عقاب، نهنگی دلاور به دریای آب. همه پاسبانان تختی تویند، دد و دام شادان به بختی تویند. بزرگان که با تاج و با افسرند، بر روی زمین مرد تو را کهترند. شگفتم من از کار دیوی نژند، که هرگز نخواهد به من جز گزند. بدان مهربانی و آن راستی، چرا شد دل من سوی کاستی. که بر دست من پور کاووس شاه، سیاووش رد کشته شد بی گناه. جگر خستم زین سخن پر ز درد، نشسته به یک سوی بی خواب و خورد. نیاید جهان آفرین را پسند، به فرجام پیچان شویم از گزند. اگر جنگ جوی همه بیگمان، نیاساید از کین دلت یک زمان. نگه کن بدین گردش روزگار، جز او را مکن بر دل آموزگار. که ما در حصار مهامون تو راست، سری پر ز کین دل پر از خون تو راست.
همه گنگ خانم بهشتی من است، برآورده بوم و کشتی من است. ز هر سو که خانم بیاید سپاه، نتابی تو با گردش خور و ماه. وریدون گمانی که بر کارزار، تو را بردهد گردش روزگار. از اندیشه گردون همه بگذرد، ز رنجی تو دیگر کسی برخورد. گریدون که گویی که ترکان چین، بگیرم زنم آسمان بر زمین. به شمشیر بگذارم این انجمن، به دستی تو آیم گرفتار من. به دریای کیماک بر بگذرم، سپارم تو را کشور و افسرم. تو را گنگ دیژ باشد آرامگاه، نبیند مرا نیز شهر و سپاه. چو آید مرا روزی کین خواستن، ببین آن زمان لشکر آراستن. بیایم بخواهم ز تو کین خویش، به هر جای پیدا کنم دین خویش. وگر کینه از مغز بیرون کنی، به مهر اندرون کشور افسون کنی. کشایم دری گنج و تاج و کمر، همان گنج دینار و زر و گوهر. که طور فریدون ز ایرج نهاد، تو بردار و از کین مکن هیچ یاد. وگر چین و ماچین بگیری رواست، بران ران همه کام دل کت هواست. خراسان و مکران زمین پیش توست، مرا شادمانی به کم بیش توست. براهی که بگذشت کاووس شاه، فرستند چندان که خواهی سپاه. همه لشکرت را توانگر کنم، تو را تخت زرین و افسر کنم. تو را پشت باشم به هر کارزار، به هر انجمن خوانمت شهریار. بگو آنچه خواهی همه کام خویش، ببین از پس و پیش انجام خویش. گر از پند من سر بپیچی همه، همان با نیا کین بسیچی همه. چو او باز گردد بیارای جنگ، منم ساخته رزم را چون پلنگ. پاسخ دادن کیخسرو جهن را. چو از جهن بشنید گفتار شاه، همی کرد خندان برو بر نگاه. و پاسخ چنین گفت کی نامجوی، شنیدیم سر تا سر این گفتگوی. نخست آن که کردی مرا آفرین، همان باد بر تاج و تخت و نگین. درودی که دادی ز افراسیاب، تو گفتی که او کرد مژگان پرآب. شنیدم همان باد بر تاج و تخت، مبادا مگر شاد و پیروز بخت. و دیگر که کردی ز یزدان سپاس، پسند است بر شاه یزدان شناس. ز شاهان گیتی دل افروزتر، پسندیده و شاد و پیروزتر. مرا داد یزدان همه هرچی گفت، که با این هنرها خرد باد جفت. تو را چند خواهی سخن چرب هست، بدل نیستی پاک و یزدان پرست.
کسی کو بدانش توانگر بود، ز گفتار کردار بهتر بود. فریدون فرخ ستاره نگشت، نه از خاک تیره سرش برگذشت. تو گویی که من برشوم بر سپهر، بشستی بر این گونه از شرم چهر. دلت جادویی را سری مایه گشت، سخن بر زبانت چو پیرایه گشت. زبان چرب گویا و دل پر دروغ، بری مرد دانا نگیرد فروغ. پدر کشته را شاه گیتی مخوان، کنون کز سیاوش نماند استخوان. همان مادرم را ز پرده براه، کشیدی و گشتی چنین کینه خواه. مرا نیز نازاده از مادرم، همه آتش افروختی بر سرم. هر آن کس که بود پیش درگاه تو، بنفرید بر جان بیراه تو. که هرگز بگیتی کسی این نکرد، ز شاهان و گردان و مردان مرد. که بر انجمن بر زن را کشان، سپارد بزرگی به مردم کشان. که تا دخترش بچه را بفگند، زننده همه تازیانه زند. خردمند پیران بدان جا رسید، بدید آن که هرگز ندید و شنید. چون این بود فرمان یزدان من، سرافراز باشم به هر انجمن. گزند و بلای تو از من بگاشت، که با من زمانه یکی راز داشت. و از پس که گشتم ز مادر جدا، چنان چون بود بچه‌ای بی بها. به نزد شبانان فرستادیم، با پرورده شیران نر دادیم. چنین بود تا روز بر من گذشت، مرا اندر آورد پیران ز دشت. به پیش تو آورد کردی نگاه، که هستم سزاوار تخت و کلاه. بسانی سیاووش سرم را ز تن، ببری و تن هم نیابد کفن. زبان مرا پاک یزدان ببست، همه خیره ماندم به جای نشست. مرا بی دل و بی خرد یافتی، به کردار بد تیز نشتافتی. سیاوش نگه کن که از راستی، چه کرد و چه دیدی از او کاستی. ز گیتی پناهی تو را برگزید، چنان کرد که از نامداران سزید. کسی کو بتابد سر از راستی، کژی گیردش کار و هم کاستی. به جنگی پشن نیز چندان سپاه، که پیران بکشتند در آن رزمگاه. زمین گل شد از خون گودر زیان، بیفزود چندان زیان بر زیان. کنون آمدی با هزاران هزار، ز ترکان سوار از دری کارزار. با آموی لشکر کشیدی بجن، و زیشان به پیشی من آمد پشن. فرستادیش تا ببرد سرم، وزان پس تو ویران کنی کشورم. جهاندار یزدان مرا یار گشت، سری بخت دشمن نگونسار گشت. مرا گوی اکنون که از تخت تو، دل افروز و شادانم از بخت تو.
نگه کن که تا چون بود باورم، چو کردارهای تو یاد آورم. از این پس مرا جز به شمشیر تیز، نباشد سخن نیز تا رستخیز. بکوشم به نیروی گنج و سپاه، به نگهتر و گردشی هور ماه. همه پیش یزدان بباشم به پای، نخواهم به گیتی جز و رهنمای. مگر کز بدان پاک گردد جهان، به داد و دهش من ببندم میان. جهان را به داد و دهش نو کنم، مگر کز بدان باغ بیخو کنم. سخن هرچی گفتم نیا را بگوی، که در جنگ چندین بهانه مجوی. یکی تاج دادش زبرجد نگار، یکی طوق زرین و دو گوشوار. همان گه که شد جهان پیشی پدر، بگفت آن سخنها همه در بدر. برآشفت از آن پاسخ افراسیاب، دلش گشت پر درد و سر پر شتاب. ببخشید گنج و درم بر سپاه، همان گرز و شمشیر و خود و کلاه. رزم کیخسرو با افراسیاب و گرفته شدن گنگدیش. شبی تیره تا سر زد از چرخ شید، ببد کوه چون پشت پیل سپید. همه لشکر آراست افراسیاب، سوار ز ترکان کجا یافت خواب. چو از گنگ برخاست آوای کوس، زمین آهنین شد هوا آبنوس. شه نامبردار نیکی گمان، نشست از بر زین سپیده دمان. بیامد بگردید گرد حصار، نگه کرد تا چون بود کارزار. بر رستم بفرمود تا همچو کوه، بیامد به یک سوی دیژ با گروه. دیگر سوی گستهم نوذر به پای، سی دیگر چو گودرز فرخنده رای. به سوی چهارم شه کامگار، ابا پیل و زنگ و نبرده سوار. سپه را همه هرچی بایست ساز، بکرد و بیامد سوی تخت باز. به لشکر بفرمود پس شهریار، یکی کنده کردن به گرد حصار. بدین کار هر کس که دانا بودند، به جنگ دژم در توانا بودند. چه از روم و از چین و از هندوان، چه رزم آزموده ز هر سو گوان. همه گردی آن شارسان چون نوند، بگشتند و جستند هر گونه بند. دو نیزه به بالا یکی کنده کرد، سپه را به گردش پراکنده کرد. بدان تا شبی تیره بی آختن، نیارد به کشتن کسی تاختن. 200 باره اراده و منجنیق، نهاد از برش هر سوی جاسلیق. 200 چرخ بر هر سوی بود کمان، ز دیوار دیژ چون سری بدگمان. پدید آمدی منجنیق از برش، چو ژاله همی کوفتی بر سرش. پسی منجنیق اندرون رومیان، ابا چرخها تنگ بسته میان. 200 پیل فرمود پس شهریار، کشیدن ستونها به پیش حصار. یکی کنده
زیر بار درون به کندن نهادند زیرش ستون. پراکنده بر چوب نفتی سیاه، بران گونه فرمود نیرنگ شاه. بران چوب ها باره ماند به پای، بدان چوب ها برگرفته ز جای. به یک سو بر از منجنیق و ز تیر، رخی سرکشان بود همچون زریر. به زیر اندرون آتش و نفت و چوب، زبر گرزهای گران کوه کوب. به هر چار سو ساخته کارزار، چنان چون بود سازی جنگی حصار. چون کرده شد شهریار زمین، بیامد به پیش جهان آفرین. ز لشکر بشد تا به جای نماز، ابا کردگار جهان گفت راز. ابر خاک چون مار پیچان زکین، همی خواند بر کردگار آفرین. که همواره پست و بلندی زی توست، به هر سختی یارمندی زی توست. اگر داد بینی همی رای من، مگردان از این پایگه پای من. نگون کن سری جادوان را ز تخت، مرا دار شادان دل و نیک بخت. چو برداشت از پیش یزدان سرش، به جوشن بپوشید روشن برش. کمر بر میان بست و برجست زود، به جنگ اندر آمد به کردار دود. بفرمود تا سخت بر هر دری، به جنگ اندر آید گران لشکری. بدان چوب و نفت آتش اندر زدند، زبرشان همی سنگ بر سر زدند. زبانگ کمانهای چرخ و ز دود، شده روی خورشید تابان کبود. ز اراده و منجنیق و ز گرد، زمین نیلگون شد هوا لاجورد. خروشیدن پیل و بانگ سران، درخشیدن تیغ و گرز گران. تو گفتی برآویخت با خور و ماه، زباریدن تیر و گردی سپاه. بران گونه گشت آسمان ناپدید، کجا چشم روشن جهان را ندید. ز نفتی سیه چوب ها برفروخت، به فرمان یزدان چو هیزم بسوخت. نگون باره گفتی که برداشت پای، به کردار کوه اندر آمد ز جای. وزان باره چندی ز ترکان بزیر، نگون اندر آمد به کردار شیر. که آرد بدو شوربختی جهان، بدام اندر آید سرش ناگهان. برآمد خروشیدنی کارزار، به پیروزی لشکری شهریار. سوی رخنه دژ نهادند روی، بیامد دمان رستمی جنگ جوی. خبر شد همانگه به افراسیاب، کجا باره شارسان بود خراب. پس افراسیاب اندر آمد چو گرد، به جهن و به گرسیوز آواز کرد. که با باره دژ شما را چی کار، سپه را ز شمشیر باید حصار. ز بهری بر و بوم و فرزند خویش، همان از پی گنج و پیوند خویش. ببندید با یکدیگر دامنا، ممانید بدخواه پیرامنا. ز ترکان سپاهی به کردار کوه، بشد سوی رخنه گروه ها گروه. به کردار شیران برآویختند، خروش از درویه برانگیختند. سواران ترکان به کردار بید، نوان گشته و از بوم و بر ناامید. بر رستم بفرمود پس شهریار، پیاده هر آن کس که بود نیزدار. به پیش اندر آرد بران رخنگاه، همیدون پیاده همه کینه خواه. ابا ترکش و تیغ و تیر و سپر، دو دسته پیاده پسی نیزور. سواران جنگی نگهدارشان، بدانگه که شد سخت پیکارشان. سوار و پیاده ز هر دو گروه، به جنگ اندر آمد به کردار کوه. برخنه در آورد یک سر سپاه، چو شیر ژیان رستم کینه خواه. به باره برآمد به کردار گرد، درفش سیه را
نگونسار کرد. نشان سپهدار ایران بنفش، برام باره زد شیر پیکر درفش. و پیروزی شاه ایران سپاه، برآمد خروشیدن از رزمگاه. فراوان ز توران سپه کشته شد، سری بخت آن کینور گشته شد. بدانگه کجا رزمشان شد درشت، دو تن رستم آورد زیشان به مشت. چو گرسیوز و جهن رزم آزمای، که بود تخت توران ز ایشان به پای. برادر یکی بود و فرخ پسر، چنین آمد از شور بختی به سر. بدان شارسان اندر آمد سپاه، چنان لشکر داغ دل کینه خواه. به تاراج کشتن نهادند روی، برآمد خروشیدنی های و هوی. زن و کودکان بانگ برداشتند، به ایرانیان جای بگذاشتند. چی مایه زن و کودکی نارسید، که زیری پی پیل شد ناپدید. همه شهر توران گریزان چو باد، نیامد کسی را برو بوم یاد. بزاری همه دیدگان پر ز خون، شده بخت گردان ترکان نگون. زن و گنج و فرزند گشته اسیر، ز گردون روان خسته. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.